تابع دیسام. با استفاده از این تابع میتونیم مجموع مقادیر یک ستون از بانک اطلاعاتی رو که از شرط خاصی پیروی میکنه محاسبه کنیم. همونطور که در این کاربرگ ملاحظه میکنین، در بانک اطلاعاتیمون در این جدول سمت چپ که در این قسمت ملاحظه میکنین، اومدیم کد سیستم قرار دادیم، کد سیستم 100500501502 و باز دوباره داره این تکرار میشه در این بانک اطلاعاتی. و در سطور سمت راست یه سری فروش های روزانه ای رو داریم. این قطعا برای 4 روز متفاوت بوده و اینجا هم فروش ها رو میتونیم داشته باشیم. میخواییم با استفاده از تابع دیسام مشخص کنیم که کد سیستم، به عنوان مثال اگر در این قسمت من کلیک کنم با 100500 کد سیستم 100500 فروش اون، جمع فروش اون چقدر بوده. میایم در سلول E348 اینجا کلیک میکنیم، زبان انگلیسی باشه، عملگر مساوی رو تایپ میکنیم، حروف D سام رو اینجا وارد میکنیم، براکت رو اینجا قرار میدیم. آرگومان اول از ما دیتابیس رو میخواد. با استفاده از این آرگومان بازه ی از سلول ها که لیست یا بانک اطلاعاتی رو میسازن و شامل سطر عنوان هستن باید انتخاب کنیم. پس میایم این بازه رو بدین گونه انتخاب میکنیم، ویرگول، آرگومان فیلد اینجا برامون پررنگ شد. با استفاده از فیلد این آرگومان مشخص میکنه که کدام ستون در تابع مورد استفاده قرار بگیره. اینجا ما فروش روزانه را انتخاب میکنیم، ویرگول. و در آرگومان بعدی کریتریا، با استفاده از این آرگومان سلول هایی که حاوی شرط های مشخص شده میباشن رو باید انتخاب کنیم. خب اومدیم اینجا در این قسمت یه بازه‌ای رو برایش تعریف کردیم، کد سیستم و فروش روزانه، که در کد سیستم اینجا کد سیستم 100500 رو داریم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم و شرط رو هم برایش اینجا اعمال کردیم در آرگومان کریتریا، براکت رو می‌بندیم، یه بار دیگه براکت رو می‌بندیم و کلید انتر رو می‌فشاریم. اومد برامون اینجا در این قسمت میزان فروش کد سیستم با 100500 رو داد، 18850. حالا اگر در این بانک اطلاعاتی کنترل کنیم، این یه دونه، این دوتا، این سه تا، این چهار تا که اومد این چهار تا رو با هم جمع زد و به این عدد رسید. حالا اگر بخوایم خودمون این رو چک کنیم، من میام رنگ های اون رو قرمز میکنم براتون تا در یک مرحله تست به صورت دستی بتونید به این اعداد برسیم. اینا رو انتخاب کردم، مساوی. اینجا میایم از تابع سام استفاده میکنیم، یه براکت باز میکنیم، این سلول اول به علاوه سلول دوم به علاوه سلول سوم، البته در تابع سام اینجا ویرگول رو میذارم، ویرگول انتخاب، ویرگول، و سلول آخر هم اینجا براکت رو میبندیم و کلید انتر رو میفشاریم. ببین این جمع رو به ما داد، ولی با این تفاوت که در تابع دیسام با یک سرعت بسیار بالایی داره این کار رخ میده. یه زمانی هست اگر به جای 3 سیستم یا 3 صندوق یا 3 کد فروش ما 200 تا داشته باشیم، 50 تا داشته باشیم، دیگه جمع زدن به این حالت کار ساده ای نیست. میخواییم مجموع فروش کد سیستم با 100501 رو داشته باشیم. اینجا تایپ میکنیم و کلید انتر رو میفشاریم. ببینید به چه سرعت داره برامون تابع دیسام این کار رو انجام میده. اگر بخوایم مجموع فروش کد سیستم 100502 رو داشته باشیم، کافیه اینجا کد رو تغییر بدیم و کلید انتر رو بفشاریم و با یک سرعت بالا میاد این کار رو برای ما انجام میده.